السلام علیکم بابای شام داملای عزیز شیرین سخن ببخشید که من 3 سوال میتونم لیکن جواب گویید. خیلی داره از این جواب میگه انشالله. یکم هنگام زن نکاحی گرفتن در شب اول با وی چه خیلی نزدیکی کنیم؟ چون که شریعت من میکند دیگر نمودی نزدیکی ها را. اولش که دادر عزیز شریعت هیچ خیلی نمودی نزدیکی را با همسر من نکرده. اینش گپش ناتوریست این گپ بودم. خوب اکنون میخوایی که رنگ شیخا باشی؟ خوب اکنون اون طرفش نمیگم. چیزه کتاب گفتیه؟ اولش میگم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم برای ما و شما تعلیم دادیم برای جوانای نوعروس آدابی زفافه، آدابی شب اول با عروس نزدیک شدن. آن چیزی که فقهای اسلام امام غزالی آورده در کتاباش هم میخوام گویم. در حکایه هست شوخی داشتیم که نمیگم به رسول اکرم. آدابش همین است که وقتی که شما پیشی عروس پیش تا میبرن تگی چملی هر تدان 2 به 2 تنها میشوید ینگه ها برآمده که میروند گفتیم ملک خانه به خوشامن که شد شما بسم الله الرحمن الرحیم گویه پیش کلین رو به عروس روی مال از سرش برداره این وقت عروس ها لومان هم نداره خدا روی مال عروس برداره دستانو در پیشانیش مونه. این تعلیم پیغمبر خداست. دعا کنه الحمد خدایا گویه اللهم انی اسألک من خیرها و خیر ما جبلتها له. خدایا من از تو عاجزانه دعا میکنم که این عروس من برای من عروس خوش اخلاق کن، عروس با آداب کن، عروس با وفا کن، عروس کن که خاندان من احترام کنه. این دعاست. و اعوذ بک من شرها و شر ما جبلتها علیه. خدایا من پناه میگیرم از این عروس، از بد اخلاقیش، از بی حیاگیش، از بد معاملگیش، از هر خلقی بده که در طبیعت اوست. خدای از وی من پناه ده. این است آداب اولی جوان یعنی بچه ها. این یاد دویمش وقتی کردن در بالای دیوان میشینه در حال او را غلطانده بالا سوار نشد. رسول اکرم نکردن که لا یقعن احدکم علی امرأته کما تقع البهیمة. شما بالای هم سرتانده مانند حیوان برین در حال خیصده سوار نشه. گفتن ولیکن بینکما رسول و بین شما این عروس و داماد اول میان رو باشد. میان چی باشد؟ اصحاب گفتن یا رسول الله من رسول میان رو چی؟ حضرت گفتن الکلام والقبله. یاد مکشین قطعی صحبت کن، صحبت های شیرینی عاشقی و معشوقی لیلی مجنونی کن، بس آنه آهسته آهسته با بوسش کن، با تنهاش مالیدن گیر. وقتی که دیدی که ویم رنگی خودو تیار کی شد انسانی با بسم الله الرحمن الرحیم اللهم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا گو تکی کرپت را کرد کرنگی. جوان خوب چی خیلی میکنی کاری تو مشت ما کار نداریم. بچه های خوشلو دیگه این دعا رو فراموش نکنه. این دعا پیغمبر خدا رو تعلیم کرد برای ما. بسم الله اللهم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا. خداوندا من با همسرم همخوابگی میکنم، از این همخوابگی برای من شیطان دور کن. از این همخوابگی برای من فرزند خوب صالح اهل ایمان به دنیا بیار. انا من دعا رو کنه بچه هاشون بچه های خوب بجواد. امروز همه پدرها رو بچه هاشون آقی پدر های بچه هاشون به حیا و به عفت و افلاس های به خاطر آنکه این سنت رسول اکرم عمل نمیکنه. بنابر اکثر خانداری های پدر و مادرات شیطان در این خانداری شریک است. بچهش بنابر آدم کش میشد، بچهش زناگار میشد، بچهش آقی پدر میشود. فهمیدی شده؟ اما عربی رو نمیده تاجیکی گویه خدایا به نام تو بسم الله الرحمن الرحیم خدایا من به همسرم همخوابگی میکنم، از این همخوابگی برای ما فرزند صالح با تقوای پاکیزه و خوش اخلاق به دنیا بیار. خدایا شیطان در این همخوابگی به ما نزدیک نمون. نمی دعا رو کنه. این پیغمبر تعلیم شد. یا الله نساؤکم حرث لکم فاتوا حرثکم من نشیتم. دادر عزیز تکی جاگه که در آمدی هدیه رو در بالات پرتو و کاری توسنش فقط حرکت کن که
مانند بدبختای اروپایی گموسکسوالیستا بارین در قفا نکنید. در راه پیش به هر نوعی که میکنید کاری شما حلال پاکیزه هستید. از رسول اکرم پرسیدن که از زنها من برای ما چی حلال است؟ حضرت گفتن اصنع معها کل شیء الا النکاح. هر کاری که میکنی برای قطعی خودت حلال است، فقط در حالت حیض نزدیک نشو گفتن و از عقیب در جای افلاسیون نزدیک نشو. دیگر هر کاری میکنی کن، چپه میکنی، پشتگی میکنی، راستا میکنی، یفاره میکنی، چرغا میکنی، کاری کنی. رسول الله محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نزدیکترین و سزاوارترین مردم به رحمت الله کسی است که به سلام بر دیگران پیشی بگیرد. یعنی شما در سلام کردن باید کوشش بکنید که اولین شده به یک برادر مسلمانتان سلام دهید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفته کوشش بکنید که اولین شما سلام دهید، زیرا که هر کسی که اولین پیش دستی میکند و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته میگوید، حدیثی پیامبر است که پیامبر گفتن او به رحمت الله نزدیکترین است، نزدیکترین به حساب می رود. این حدیثی پیامبری الله است. وقتی که هر یک حدیثی پیامبر را شما می شنوید، در برابر شنیدن باید عمل کننده شوید و می شنوید در گوشتان حفظ، در ذهنتان حفظ بکنید، از خود بکنید و تا آنجایی که می توانید به دیگران حتما با طرز خوب برسانید، زیرا که هر کسی که سخن پیامبر را به دیگران میرساند این برای ما و شما، بر اسلامداری ما و شما، به نیکی ما و شما بردباری است، بردباری است. برای همین برادر عزیز وقتی که در کوچه راه میگردید یا به یگان جماعتی میروید، اولین شده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته همچنان بگید، همچنان سلام را زیبا بگید، پر پرگی بگید و با نظری گرم سلام دهید. نه اینکه به مثل بعضی ها انسانایی هستن که با قاشق هوا خطا سلام هم نمیدین گذشته میروند. مثلا در کوچه میبینی یا در یگان جماعت همچنان نظر انسان در حیات میافتد. از این گونه شخصیت ها نباشید. همیشه با چهره کشاد، با چهره خندان و یک برادر مسلمانتان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بگید، زیرا که این فرموده پیامبر نازنین است، این فرموده معلم ما و شما محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است. فرموده یگان عالم، یگان عشقا یا یگان داملا یا یگان دانشجو این گونه شخصان است، یا یگان دارا و میلیونر نیست. این فرموده بهترین مخلوقات و بهترین موجودات محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است. سخن پیامبر باید برای ما و شما نوری دیده تاج سر، باید برای عمل کردنش هر چیز تر ما و شما بیتیزیم. برادر عزیز باقی همتان را به الله متعال میسپارم. جزاک الله خیرا. حدیثی پیامبر است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند روزی جمعه را خاص برای روزه گرفتن قرار ندهید. دوم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که شب جمعه را خاص برای قیام لیل قرار ندهید، یعنی خاص نگذارید روز جمعه روزه گرفتن و خاص نگذارید شب جمعه را قیام لیل کردن را. و پیامبر الله در حدیث دیگر می‌فرمایند که روز جمعه بسیار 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 برای من صلوات بفرستید و شب جمعه بسیار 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 برای من صلوات بفرستید، که این حدیثی صحیح پیامبر الله است که
هر کسی که یک بار اللهم صل علی محمد و علی آل محمد میگوید، الله بر عوض یک صلواتش 10 رحمت یا 10 درود به همون شخصی که صلوات میگوید به اون نیز میفرستد. الله متعال این چنین وعده کرده است، بر عوض یک صلوات 10 رحمت، 10 صلوات از جانب الله، 10 درود از جانب الله برای ما و شما 10 ثواب یعنی می آید. حساب کنید، یک بار 10 باشد، 10 بارش چند تا میشه؟ 10 بارش 100 تا. 100 بار بذارید 1000 ثواب از جانب الله می آید. این ثواب به شما را، این فرصت را از دست مده برادر و خواهر، پدر و مادر عزیز. آنچه که برای شما حدیث پیامبر را خبر دادم، از این فرصت، از این حدیث استفاده برید، برابر شما شنیدن عمل کننده شوید. آنچه که ثوابها از جانب الله وعده کرده شده است برای بندگان مؤمن، حتما شامل آن ثواب میشید وقتی که عمل کنید.